Gentlemen, another fight of the evening. Our very nice song from Nirvana. And here comes Hussain Bakhsh Safari from Afghanistan. He started his professional career in 2016 due to a technical knockout in the third round. And after that, he won four bouts in a row. His last fight was in مبارزات آزاد همونطوری که آگاه هستین تانسته رکوردهای خیلی خوبی را در کارنامه داشته باشه و از همه مهمتر تانسته مدال طلای رقابت‌های هنرهای رزمی داخل سالن 2017 هم در کارنامه داشته باشه. بله حسین بخش سفری رو در داخل قفس مبارزات آزاد با هم می‌بینیم و از آمادگی خیلی خوب و از روحیه خیلی خوب برخوردار است. حرفش هم آهسته آهسته وارد قفس مبارزات آزاد خواهد شد. حتی وصل میشه با مسجد بعد پیتر برگ روسیه و تصویر میدیم باز کنید که هفت رکورد پروفیشنال در کارنامه داره، پنج برد و دو باخت و یکی از بازیکنان مطرح روسیه هست و قرار است امشب در برابر ورزشکار نام‌آشنای مبارزات آزاد کشور. It was actually in December, not long ago, 2 weeks ago, when he defeated Edward Braga. I see a lot of supporters from Afghanistan that came here. Peter Berg با تصویر تماشا میکنیم که تا لحظات دیگر در برابر ورزشکار نام‌آشنای مبارزات آزاد کشور حسین بخش سفری ورزشکار خوب پرتلاش خوش اخلاق و خاندان افغانستان وارد قفس مبارزات آزاد شد. حسین بخش را به تصویر می‌بینیم و حسین بخشی که تانسته بارها در رشته ورزشی جوجوتسو در رقابت‌های قهرمانی آسیا چندی قبل موفق شد، در منگولیا همچنان در دوبی در بخش در رشته ورزشی جوجوتسو مدال طلا را هموطن افغانیش در یکی از سازمان‌های خیلی مطرح در افغانستان رقابت کرد و پس از اون مسابقه و تصمیم برای گرفت که داخل بتونه مسابقه خیلی خوب رو در بیرون از کشور برگزار بکنه که اولین بازیش امشب قرار است در برابر پیتر برگ روسیه برگزار شود. حسین بخش سفری رو به تصویر می‌بینی که تا لحظات دیگر در برابر حریف قدرتمند روسیش این چهره وارد مبارزه میشه. مسابقه آهسته آغاز خواهد شد و باز هم داور یک بار دیگر تذکرات لازم را برای هر دو بازیکن یادآور میشه تو یک بازی جوان مردانه و بازی خوب راست باشه برنامه‌اش بتوه و بیوگرافی هر دو بازیکن رو با تصویر می‌بینیم. حسین بخش 4 برد یک باخت در کارنامه داره و حریفشم 5 برد 2 باخت در کارنامه داره. 165 شانس انتر قدر حسین بخش و در وزن 63.5 کیلوگرم در برابر پیتر برگ روسیه رقابت می‌کنه. مسابقه هم از این لحظه آغاز میشه. رقص پا انجام میشه از سوی هر دو بازیکن. پیتر برگ در سامبو سابقه خیلی خوب داره، در کشتی روس ها معمولا در کشتی بوکس و همچنان در سامبو ورزشکاران مطرحی داره، ولی حسین بخش سفری هم نباید دستی کم بگیره. ما هم یکی از بازیکنان مطرح رشته جوجوتسو در افغانستان هست و این ترتیب در ضربات دست و پا ورزشکار پرتلاش هست. در بی لوکینگ خیلی خوب و با ضربات بوکس اجرا میشه از حسین بخش سفری عالی کار میکنه و با انگیزه خیلی خوبی از سفری در این مسابقه رفت میکنه حرفش پیتر برگ و همونطور که داور شده چون کشتیگیر هست با این ترتیب سامبو کار کرده و با این ترتیب تلاش میکنه تا
رفت بکنه و واسه هم پاهاشو قفل میکنه حسین بخش سفری ضربات بوکس هم استفاده میکنه حسین بخش و واسه هم پاهاشو خیلی خوب قفل کرده و در تلاش باسه گردنی سب میشنه که چوک هست که موفق نشد و همچنان تلاش شد آمد داره ضربات بوکس اجرا میشه عالی دستشو قفل کرده فشار وارد میشه از توی حسین بخش سفری خیلی عالی و با یک استراتژی خیلی خوب و اصلا در فولگارد روی حریفش قرار داره و ببینیم از این موقع چگونه استفاده خواهد کرد ضربات بوکس را تلاش بکنه استفاده بکنه و پاهاش رو نتانسته خیلی خوب و براحتی قفل بکنه داری کمر حریف چون در صورت که قفل بکنه پاهاش رو میتونه سبنچانش تکمیل بکنه دستش رو براحتی تانسته قفل بکنه ولی نتانسته تا سبمیشن ریر نیک چوک شه که تکمیل بکنه در صورت اگر سبمیشن رو تکمیل بکنه که مطمئنا کار خیلی ساده خواهد ساخت برای خودش و همچنان انتظار میره که حسین بخش باید در سبمیشن خیلی خوب باشه چون سابقه خیلی خوب در جوجوتسو داره و باسم سبمیشنش رو تأکید داره تا در سبمیشن ریر نیک چوک بتونه حریفش رو تپ آوت بکنه داشته قفل کرده فشار وارد میشه سوی حسین بخش سفری باسم تلاش حسین بخش سفری رو با هم تماشا میکنیم و تانسته خیلی خوب دستش رو قفل بکنه پایش هم تانسته با اندازه ای ره پایش تانسته قفل بکنه ولی موفق نشد به صورت اما ما امیدوار هستیم که بتونه حسین بخش در راند نخست مسابقه با عمل کرده خیلی خوبه که در این مسابقه تا اینجای کار داشته تا بتونه عرفش رو شکست بده و باسم بتونه پیروزی شیرینی رو برای افغانستان ثبت بکنه عالی کار کرده و تا این دم بازی که مقایسه میکنیم و رقابتی که داشته حسین بخش سفری تونسته عملکرد عالی و فوق العاده ای داشته باشه واسه تلاش حسین بخش سفری رو با هم میبینیم در سب میشنه که تلاش داره و در صدی هست که تا سب میشن ریر نک چوک شه بسته بکنه دست بردار نیست واسه فشار وارد میشه پاشه به راحتی تونسته قفل بکنه اما نتونسته بر صورت دستش به راحتی دور گردن عرفش ببره تا یک سب میشنش تکمیل بکنه ولی با انگیزه خیلی خوب در موقعی خیلی خوب قرار داره و از این فرصت تلاش میکنه تا امتیازات خیلی خوب رو کسب بکنه چون با این حالت که فعلا حسین بخش بازی رو پیش میبره همه چیز به نفع ما هست و ما امیدوار هستیم تا بازی هم به نفع ما رقم بخوره به هر صورت تلاش حسین بخش سفری رو با هم میبینیم در کل در بازی امشب تا اینجای کار تانسته عملکرد خیلی عالی و دیدنی داشته باشه و واسه تلاش داره در برابر حریفش تا بتونه پتر برگ روسی که در این مسابقه اساس در برابرش قرار گرفته شکست بده حسین بخش با هم میبینیم حسین بخشی که در 2017 در وقت تاریخ ساز شد و پس از اینکه مدال طلای رقابت‌های آسیایی 2017 هنرهای رزمی داخل سالن ترکمنستان را به نام افغانستان رقم زد در واقع تانست یک انقلاب را در ورزش برپا بکنه و پس از تانست رقابت های خیلی خوب را در بخش مبارزات آزاد انجام بده که در بخش جوجوتسو در منگولیا تانست مدال طلای آسیا را بگیره در جوجوتسو در سبک فول کانتکت در دبی سال گذشته تانست بود مدال طلا را کسب بکنه در جنوب آسیا تانست سه مدال طلا داشته باشه در کل در بخش مبارزات آزادان تونسته عمل کرده خیلی خوب داشته و ششمین بازیش است در واقع که امشب در برابر حریف روسیش وارد قفس مبارزات آزاد شده و تا این دم تونسته رقابت عالی انجام بده 36 ثانیه دیگر تا پایان راوند نخست مسابقه زمان هست باز هم تلاش حسین بخش سفری در بات بوکس جان عالی کار کرده و تونسته عرفش تحت تاثیرش قرار بده با این عمل کرده خوبی که داشته و ضرباتی که استفاده کرده در واقع عمل کرده که داشته با یک دیدی وسیع و خیلی هم هوشیارانه تانسته عمل کرده خوب داشته باشه هرچند که ریفش کشتیگیری خیلی خوب همچنان سامبوکار هست ولی خلاف تصور ریفش تانست عمل کرده خیلی خوبی داشته باشه چون ریفش فکر میگن با رفتی که انجام داد شاید بتانه حداقل حریفش یا حسین بخش در سب میشن قرار بده که نتانست را دین خود مسابقه هم به صورت بسیر واضح است تا سب میشن این جار نکه چکر بسته بکنه تا یک تانسته باشه بازی را حسین بخش سفری با یک عمل کرده خیلی خوب یک استراتژی خیلی خوب بتانه باز هم بازی را بنفع خودش رقم بزنه و راوند دوم مسابقه هم از این لحظه آغاز میشه حسین بخش چهره که در بخش مبارزه تازات در یک سال اخیر خیلی خوش درخشید در واقع تانست عمل کرده خیلی خوب داشته باشه در رقابت های بین المللی که در داخل از افغانستان برگزار شده خوش درخشید و هم اولین بازیش را در بیرون از کشور در بخش مبارزات آزاد در
Moscow, Russia. در برابر حریفش از روسیه. برگزار کرده و راند نخست را خیلی خوب بازی کرده. مسابقه هم در سه راندی پنج دقیقه در نظر گرفته شد. در بوکس جام چاسی پیتر برگ و بسن تلاش حسین بخش گردن حرف گرفته. ببینیم چه خواهد کرد اینجا حسین بخش و بسن در کشتی حالی هست چون حسین بخش در کشتی هم در افغانستان مهارت خیلی خوبی داشت و افتخارات خیلی خوب هم تونسته کسب بکنم بازو تیم ملی کشتی بوده بر صورت در جوجیتسو که در واقع ستاره جوجیتسو افغانستان بوده و بسن پاشو قفل کرده تلاش برای بسته کردن سابمیشن ریر نیک چوک از سوی حسین بخش سفری رو با هم می‌کنه ضربات بوکس هم اجرا می‌کنه پاشو خیلی خوب تونسته قفل بکنه در واقع در این بازی که امشب در برابر حریفش در حال مسابقه است همه چیز به نفع حسین بخش است و تونسته خیلی خوب ظاهر شود و تونسته خیلی هم خوب رقابت میکنه چون که حریفش بازیکن مطرحی است اگر بکگراند حریفش در نظر بگیریم هفت بازی انجام داده پنج برد و باخت داشته و جزو بازیکنان مطرحی روسیه هست بازیکن روسیه نباید دست کم بگیره در کشتی در بوکس در جوجیتسو همیشه در جهان حرف نخست را زده و امشب هم یکی از بهترین های روسیه در برابر حسین بخش سفری افغانستان سفری که تو اینجا تونسته خیلی خوب بازی بکنه و خیلی هم خوب تونسته ساله شد و در خود تونسته عمل کرده خیلی خوب بازم پاش قف کرده تلاش برای بسته کردن سابمیشن داره ولی نتونسته سابمیشن پیرنه که چکشه تکمیل کن چون پاهاش را نتونسته در کل به گونه درست قفل و در موقع خیلی خوب قرار نداره بسته دوباره روی پا استارت میشه دبات بوکس اینجا میشه بوکس خطر رای که بودستی پیتر برگ و دو دقیقه و 56 سانه دیگر تا پایان راوند دوم مسابقه هست رقص پا انجام میشه ضربه لوکیک از حسین بخش سفری باز هم رقص پا انجام میشه تلاش پیتر برگ قد بلندتر نسبت به حسین بخش داره و ضربه لوکیک اجرا میشه باز هم از سوی پیتر بازیکن مطرحی روسیه امشب در برابر حسین بخش سفری افغانستان باز هم تلاش پیتر برگ موفق تر باز هم حسین بخش سفری حریف را به طرف خود بکشانه و تلاش میکنه بازی رو روی کش بگیره گراند گیم حسین بخش هم خیلی خوب هست معمولا بازی که در افغانستان هم انجام داده و رقابت هایی که در برابر حریفانش داشته بیشتر شد تونسته در واقع در سابمیشن برنده شود و حالا هم تلاش بری داره تا در این مسابقه اساسا رقابت جدی و خیلی خوبی داشته باشه و بر ترتیب در راند هایی هم که سپری شده بیشتر روی عمل کرده جوی جوجوسو بوده در کشتی هم چون مهارت داره به صورت حالا هم تلاش حسین بخش سفری رو هم میبینیم خیلی خوب تونسته خودشون بلاک بکنه و از این موقع ضربات بوکس هم استفاده میکنه و همزمان در سازی دیگه تو سر میشونی ریر نکه چوک رو هم تکمیل بکنه ولی تا این دم نتونسته به صورت تلاش حسین بخش سفری رو هم می‌بینیم ضربات بوکس اجرا میشه از سوی حسین بخش سفری ضربات بوکس اجرا میشه از سوی حسین بخش بازی در روی کش دنبال میشه از سوی هر دو بازی کن و حسین ضربات بوکس اجرا میشه از سوی حسین بخش سفری باید دیدی خیلی خوب تا اینجا کار تانیسه عمل کرد خوبی داشته باشه باست هم ضربات بوکس اجرا کرد و در واقع اگر با امتیاز بازی برگرده بر صورت ما برنده هستیم تو جام چون حسین بخش سفری در کل در راند نخست مسابقه و راند هم که در حال برگزاری هست می‌بینید تو ایدم تونس عمل کرده خیلی عالی داشته باشه بر صورت رقابت خیلی جدی تو ایدم داشته و 38 سال دیگرم تو پایان راند دوم مسابقه زمان هست الان تلاش پیتر برگ در شانه های پایانی راند دوم مسابقه روی حریف هست و در واقع تونسته در نقاط بهتر قرار بگیره بر صورت ببینیم استراتژی حسین بخش چه خواهد بود باید تلاش بکنه دقیقا ثانیه باقی مانده حفظ بکنه تا بازی براند سوم برای به صورت 14 ثانیه دیگر تا پایان راند دوم مسابقه است باز هم تلاش پیتر برگ روسی در برابر حسین بخش سفری رو با هم میبینیم ثانیه های پایانی راند دوم مسابقه است و تلاش حسین بخش هم بری هست که حداقل بتونه ثانیه های باقی مانده
حس بکنه تو بازی در راند سوم تون باشه. بعد راند دوم مسابقه هم با پایان میرسه. تنها یک راند دیگر تا پایان مسابقه زمان هست. بر صورت تا این دم مسابقه دیدنی را انجام داد حسین بخش. راند سوم و راند پایان مسابقه چه خواهد کرد؟ بر صورت دو راندی که سپری شده مطمئناً با عملکرد گذاشت حسین بخش اگر اشتباه فکر نکنیم که انشاءالله برنده هستیم و یه هم صحنه‌های برتر راند دوم مسابقه و عملکرد خیلی خوب حسین بخش سفری و اشکار نامشنوی مبارزات آزاد کشور و همچنان قهرمان جوجوسوی کشور و یک بوکس خیلی خطرناک هم در این موقع از توی پتر برگ روز ببینیم. راند پایانی در واقع راند سرنوشت ساز و راند خیلی مهم باقی هست و در راند پایانی چه خواهد کرد هموطنان ما در ورزشگاه می‌بینید که تشویق حسین بخش سفری در ورزشگاه حضور دارن و امیدوار هستیم که مسابقه امشب باسن برام افغانستان ختم شد و در واقع بتانیم پیروزی شیرین را کسب بکنیم تا باسم تانسته باشه حسین بخش سفری پیروزی شیرین را برام افغانستان را. آغاز راند سوم و راند پایانی مسابقه لحظه پنجم میشه. تلاش پتر برگ در واقع تلاش خواهد کرد راند سوم را حمله ای به پیش ببره. لحظه پنجم میشه. باسم دبل لوکیک گرات از سوی یک بوکس بود از سوی حسین بخش. لحظه پنجم میشه. باسم بوکس خیلی خوب بود از سوی حسین بخش سفری. راند سوم و راند پایانی مسابقه هست و بارش تبدیل میکنه حسین بخش سفری. ضربه پا برامت خیلی خوب از سوی حسین بخش. بازم حالت دفاعی تلاش میکنه حسین بخش سفری ضرباتش استفاده بکنه و تلاش میکنه در واقع این راوند رو بیشتر کنترل بکنه. اگر با این حال پیش بره ببینید که در واقع عملکرد حریفش بیشتر میشه. تلاش بکنه دقل بازم عملکرد خوبی رو در برابر حریفش داشته باشه. نشود که دقل بازی برده که ما داریم نتیجه دیگر داشته باشه. بازم ضربه بوکس پای خیلی خوب بود است حسین بخش سفری. بوکس خطرناک بود. بازم تلاش پتر برگ بازم رفت کرد و اینجا خیلی خوب گردن حرف را گرفته پتر برگ. فشار وارد میشه سوی پتر و گردن حسین بخش را خطرناک گرفته. بحثات موفق میشه بازم اینجا حسین بخش تو در شرایط بهتری قرار بگیره. بوکس های خطرناک و سنگینی داره پتر برگ و در مجموع بوکس هایی که استفاده کرده به هدف اصابت کرده در شرایط خطرناکی قرار داره حسین بخش سفری را. اما بر صورت حالا باز هم حسین بخش روی حرفیش است و تلاش برای بعد از آوردن امتیاز از سوی حرف را داره. در بات بوکس اجرا میشه از سوی حسین بخش سفری. راند پایانی و راند سوم مسابقه در حال برگزاری. 3 دقیقه دیگر زمان هست. زمان هم خیلی زیاد هست. بر صورت ببینیم در زمان باقی مانده حسین بخش چی خواهد کرد. هرچند که دورانت را تانسته خیلی خوب بازی کنه و رقابت جدی داشته باشه، اما راند سوم هم راند مهم و سرنوشت ساز هست. دروازه آرنج استفاده میشه از حسین بخش. روی حرف قرار داره در گراند گیم حسین بخش خیلی خوب هست. باید تلاش بکنه به همین سیستم داخل بازی را نگه داره و داخل ضرباتش را استفاده بکنه تا داخل تانسته باشه امتیاز بگیره. با بازی که انجام داد و ارزیابی که ما داریم در واقع در روی با حریفش رقابت جدی داشت و در واقع عملکرد خوب هم داشت و نباید دست کم بگیره و باید از این فرصتی که فعلا داره حسین بخش خوب استفاده بکنه و در واقع بازی که فعلا در دست داره نگه داره و 2 دقیقه باقی مانده داره و داخل تانسته باشه به همین سیستم پیش ببره تا با توجه به عملکردی که در 2 راوند گذشته داشت در راوند نخست و دوم مطمئنن که بازی به نفع ما خواهد. تلاش حسین بخش واسم پاهاش قفل کرده برای بسته کردن سب میشم خط بود پرتاب انجام میشه ولی واسم حسین بخش سفری با هم میبینیم که دست بردار نیست و در واقع یک شناخت خوبی از حریفش داشته ده که داخل تانسته در بازی رو به ایستون پیش ببره چون
بازی که انجام داده تندم رقابتی که داشته بیشتر عمل کرده که روی کش داشته و در واقع به نفع حسین بخش سفاری تمام شده اگر خلق آنسته امتیاز بگیره از حرفش باز هم تلاش حسین بخش سفاری در برابر حرفش را با هم میبینیم کمتر از یک دقیقه دیگر تا پایان مسابقه زمان هست 50 ثانیه دیگر زمان داریم و باز هم تلاش حسین بخش سفاری را با هم میبینیم و تلاش برای بسته کردن سابمیشن داره که نسبتاً دشوار هست و می‌بینی که حریفش از فیزیک خیلی خوبی برخوردار است و قدرت بدنی خیلی خوبی داره و پیشبینی همیشه بر صورت 19 ثانیه دیگرم تا پایان مسابقه زمان هست و واسم تلاشه حریفش در صدی هست تا حداقل حریف را برتاب بکنه تا در موقعیت بهتر قرار بگه 10 ثانیه دیگر تا پایان مسابقه زمان هست واسم تلاش حسین بخش سفری رو با هم میبینیم آخرین تلاش حسین بخش سفری در برابر حریف روسیش با هم تماشا میکنیم و پایان مسابقه حالا نتیجه مسابقه برمیگرده برای یا با تصمیم داورای کنار که امیدوار هستیم نتیجه به نام افغانستان باشه و پیروز مسابقه هم حسین بخش سفری از افغانستان باشه خوشحالی حسین بخش سفری و محمد اسکر رحیمی مربی پرتلاش حسین بخش سفری را به تصویر تماشا کردیم و تا لحظات دیگر نتیجه مسابقه هم مشخص میشه و ما هم امیدوار هستیم که حداقل مسابقه به نفع ما و به نفع افغانستان باشه لحظات بعدتر راوند سوم مسابقه را با هم تماشا میکنیم و یکی دو عمل کرده خیلی خوبی پتر برگ روسی را که در برابر حسین بخش داشت و این هم پرتاب هایی که نتانست جهت بازی را تغییر بده و really pleased with his performance. And so let's hear it from Alexander Zagorsky. هر دو بازیکن منتظر نتیجه مسابقه هستیم و امیدوار هستیم که نتیجه مسابقه هم به نفع افغانستان باشه و برنده مسابقه را با هم مشاهده میکنیم و بله برنده مسابقه هم هست حسین بخش سفری و تبریک زنده باد افغانستان زنده باد حسین بخش سفری که با هم تونست با یک رقابت جدی و نفسگیر در یک مسابقه حساس در برابر حریف قدرتمند روسیش به برتری برسه و پیروزی شیرین را به نام افغانستان رقم بزنه واقعا رقابت خیلی جدی و خوبی را انجام داد در واقع مسابقه خیلی خوب را تونست انجام بده و تونست که حریف روسیه شد در خانه شکست بده و پیروزی شیری رو برام افغانستان رقم بزنه و یک بار دیگر خوشی رو برام به هموطنان عزیزمان پرمغان بره و باز هم تبریک میگم برای حسین بخش تبریک میگم به هوادارانش تبریک میشه برام خوشی